خطبه 156 نهج البلاغه. عربیش رو بخوان، خطبه ها شمارش پایین بالاست، عربی رو بخوان. یه لحظه من فقط شاید عربیم خیلی خوب نیسته. حالا بخوان ببینم چی میخوای بخوانم. اون قسمتی رو که مربوطه میخونم، یعنی کل خطبه رو نمیخونم. و اما فلانه تدرک ها رأی و نسا و ذقن و قلافی از اول بخوان. و اما فلانه ادرک ها رأی و نسا، یعنی رأی های زنانه او را گرفت در مورد عایشه. خب و ذقن قلافی صدرها کمر جلل غین ولو دعیت لتنال من غیری ما اتت الیه لم تفعل. حالا این تیکشون سوالم مال این تیکشه. و لها بعد حرمت و هل اولا و الحساب علی الله، یعنی میگه که بعد از حسن قدری جنگ جمل هم همون احترام اولی بر عایشه ثابت است و حسابش هم با خدا. حرمتها الاولا هم گفته. این واضح و آشکاره که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفته و عایشه هرچی بود زن پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. امیر المؤمنین علیه السلام اگر عایشه را میگرفت جلو چشم مردم، فرض کنید تازیانه میزد، عایشه را میگرفت اونجا جلو چشم مردم، مثلا او را رسوا میکرد، بی خانمان میکرد، به زنجیر میپیچید، به خاطر اینکه مثلا یک زن شما یک کار بدی بکنه، مثلا شما بر او خیلی خشم دارین، اما جلوی چشم مردم او را اگر یک کار بکنید این با آبروی خود شما تمام میشه، با آبروی خود شما بر میخوره. لذا امیر المؤمنین علیه السلام در حالی که این کلمات صریحه در مذمت عایشه و در تقبیح عایشه که فساد رأی او را بیان میکنه و فتنه های او را بیان میکنه و اینکه او باعث خونریزی مردم شده و بعد از این همه ظلم هایی که کرده میگه حالا اگر ما بخوایم او را محاکمه بکنیم، جامعه عربیه و در جلوی چشم کسانیه که هنوز نسبت به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اینها حسد دارن، هنوز کینه دارن، اونها خوشحال میشن که زنهای خودشان در خانه ها محفوظ، زن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با بیعقلی خود و با شیطان پرستی خود و با بیدینی خود و با جرأت کردن بر پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و نشنیدن وصایای حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آمده خروج کرده بر امیر المؤمنین علیه السلام. اگر امیر المؤمنین علیه السلام یک کاری بکنه که در او ریزی پیغمبر باشه، در اون کار بی حرمتی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم باشه، امیر المؤمنین علیه السلام اون کار رو میگه من انجام نمیدم، چون حرمتش به پیغمبر میگه، حرمت اولا، یعنی اون حرمتی که به خاطر زن بودن پیغمبر هست و اینو ما قبول داریم، درسته؟ به خاطر اینکه زن پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بوده، این که او را بیاد کسی به او مثلا یک حرف بی‌ناموسی بهش بزنه، خلاف عفت بزنه، یا کار به یکی به عزت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برمیگرده، او کاملا مردود، جایز نیست. اما چیزهایی را که خود پیغمبر گفته، چیزهایی را که خدا در قرآن خود گفته، مانند کافر بودن عایشه، مانند منافقه بودن عایشه، مانند فتنه بودن عایشه، مانند جهنمی بودن عایشه، اینا هیچ اشکالی نداره. درست شد؟ درسته، ولی باید بالاخره یه جوری باشه که همون جوری که خدا گفته، همون جوری که خدا گفته کافره، ما یک لفظ نزیاد نکم من کافره. خدا گفته دشمن پیغمبر و این تظاهر علیه سوره تحریم آیه 4، دشمنی با پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله، ما میگیم دشمن پیغمبر. خدا گفته جهنمی، ضرب الله مثلا للذین كفروا امرأة فرعون و امرأة نوح و امرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. خدا گفته جهنمی، ما میگیم جهنمی. خدا گفته خائن، ما هم میگیم خائن. خدا گفته که اسرار پیغمبر را فاش کرده، خیانت به پیغمبر کرده، ما همون چیزایی را که خدا و پیغمبر گفته، ما از چیز بیشتر نمیگیم. جهنمی، زندیق، کافر، دشمن پیغمبر. اما اینکه به کسی فاش ناموسی بگه نه. درست شد؟ برو، خدا حافظت.